خب تولد چطور بود؟ خوش گذشت؟ تو یه جمله بگم، فوق‌العاده بود، عالی بود، حرف نداشت، اصلا قابل بیان نیست. خودتو خسته کردی، یه جمله بس. یه تولد رویایی فوق‌العاده مثل تو قصه ها. زیاد بزرگش نکن تو باجو، آدم ها بالاخره به دنیا میان، بزرگ میشن، میمیرن، مگه نه؟ انقدر خوش گذشت، انقدر خوش گذشت. یعنی تو این دنیا این همه غم و غصه هست، انقدر خوش گذرونی یکم چیزه خوب نیست. خب مراد برای حیات چی خریده؟ کادو؟ خریده باشه جونم، مراد این چیزا رو بلد نیست اصلا. برای من شمدون خریده بود، برای اون چی خریده؟ حتما برای اونم یه خودکار خریده یا خطکش. ها خودکاره؟ خطکش. آره خطکشه، خطکش. نو گردن بندی که متعلق به مادرش بود و کادو داد، یادگاری خانوادگی. اونم دقیقا قبل از اعتراف عشقش به حیات هدیه شده. مراد چی کار کرده؟ قبل از چی؟ خب چطوری بهت بگم، مراد و حیات دیگه الان عشق همان، متعلق به همان، عاشق هم دیگه هستن. They are in love. مراد یه محیط رویایی آماده کرد، بعدم به حیات گفت که عاشقشه، دوستش داره. خیلی خوبه، خیلی خوشحال شدم، خبر فوق‌العاده‌ای بود. پس باید هرچه زودتر بهشون تبریک بگم، چون که ممکنه طولانی نباشه، ممکنه بلای سرشون بیاد، یه چیزی بشه، ممکنه خدایی نکرده جداشه. الو دروک چی کار میکنی؟ سر کارم اصلی جون، تو چی کار میکنی؟ من دارم میمیرم، خیلی حالم بده، یعنی مسافرت خیلی خوب بود ولی تو اومدم اینجا حوصلم کلی سر رفت، دلم گرفت، بد جوری دلم گرفته. نمیشه که اصلی جون، باید کارم بکنیم. نمیدونم دیگه، نمیخوام، یعنی خیلی تنها، اینقدر تنها که صداهای درونم پنج تا گروه ارکستر رو با هم دیگه تشکیل دادم. در این حال چی کار میتونم برات بکنم؟ بیام تو برم. نه بابا، نیازی نیست، من خودم میام. میخوام یکم هوا بخورم، ولی تو امروز منم تنها نذار، باشه دوستم؟ قبوله یا نه؟ باشه، منم میرم جلسه تا تو بیای تموم میشه، بعدش میتونیم کل روزو بگیم. خیلی خوب باشه، ولی من هر کاری بگم اونو انجام بدیم. باشه، مثل دوستای خیلی خوب. باشه، حتی اگه بخوای سر غذا با هم مسابقه کنیم. هرچی بگیدم. میدونی چی؟ دوست خیلی خوبی هم. باورم نمیشه دروک. امیدی واقعا؟ هرچی بخوام قبوله. معلومه فرانسس. هرچی تو بخوای خوبه. باشه. اول از همه بگم که من در مورد انتخاب کلکسیون جدید برای پروژه جدیدمون نظر مثبت دارم. منم. ایده ای ابراهیم خیلی خوب گرفته. ببخشید دیر کردم. تا الان هر چی حرف زدین من باهاش موافقم. در مورد کلکسیون برای پروژه جدید حرف می‌زدیم. آقا مرادم میگفتن که نظرشون مثبته.
نیازی نیست به جای من حرف بزنین حیات خانم. من حرفم رو خودم میتونم بزنم، شما لطفاً نوت بردارین. لازم نیست تکرار کنم، نوت بردار، فقط همین. چشم، حتماً دفعه بعد دقت میکنم. خب بگذاریم، کجا بودین؟ وای، عجب کتاب قشنگیه. هنری با لبخندی تلخ رو به دوستش توماس کرد و گفت: انسان‌ها چقدر نمک نشناس شدن. روزی میاد که آدم دوست 40 سالشو نمیتونه بشناسه. مثل هویج قلب تو راحت از وسط نصف میکنم. اینجوری میگه. باهات موافقم داداش هنری. نمیخوام باهات حرف بزنم، ولی آدم ها وقتی دل دوستشون رو میشکنن اینجوری دیوونه میشن و شروع میکنن با کتابا حرف زدن. ولی مقصر اصلی خودتونی. در ضمن یه جسم غریبه که متعلق به شماست از در این خونه وارد شد. گفتم که بدونی. منم نمیخوام حرف بزنم، ولی من چیزی نمیبینم، چون که دیگه برای من همچین کسی نیست. نه خیر خانوم، قبول نمی کنم. یعنی چی نیست؟ داغون شدم، من بدون شما بیچارم، همه ی استعدادم رو از دست دادم، دستان مثل تبر شدم، بی‌حسم، پریشون. خواهش میکنم آقا، شما که دور براتون پر زنای موزرد و قرمز زیادی ریخته، مگه یه مش موی بی‌ارزش من برای شما چه ارزشی داره؟ Laftan anlamaz.